بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه‌های زیبای شگفتی‌های آفرینش. دوستان عزیز، در برنامه گذشته ما در رابطه با یکی از واقعات تاریخ بشریت صحبت کردیم. خداوند متعال این جهان را آفریده است و در این جهان اسباب و مسبباتی هست که همه حرکت جهان به اساس اسباب هست. وقتی که اسباب به میان آمد، تأثیرات خود را به جا میگذارد. مثلا یکی از مهمترین اسبابی که خداوند در این جهان آفریده است و او دارای طبیعت خاصی می باشد و تأثیر خاصی داشته می باشد. خداوند آتش را در این جهان آفریده است. آتش طبیعتش چیست؟ طبیعتش است که می سوزاند. آتش سوزنده هست. اگر کسی دست خود را در داخل آتش کرد، دستش می سوزد. این طبیعت آتش هست. پس سبب سوختاندن انسان یا دیگر اجسام چی می باشد؟ آتش می باشد. آتش انسان می سوزاند. این سبب شد. پس قانون جهان به اساس اسباب و مسبباتی هست. ما در رابطه با واقعه اسراء و معراج در برنامه گذشته صحبت کردیم. واقعه اسراء و معراج یکی از واقعات تاریخ بود که در طول تاریخ بشریت یا چنین واقعه رخ نداده بود. ولی خداوند متعال این واقعه را یکی از معجزات رسول صلی الله علیه وسلم قرار داد. ما در رابطه با جریانات این واقعه در برنامه‌های گذشته صحبت کردیم و تفصیلاتش در کتاب‌های سیرت هست، در کتاب‌های تاریخ هست. ما به بعد تاریخی این حوادث نمی پردازیم، بلکه به یک بعد دیگری از اون می پردازیم که با موضوع ما مطابقت دارد. که او بعد واقع اسراء و معراج چی هست؟ است که برنامه را که امروز خدمت شما عرض میکنیم قوانین مکان و زمان خالقش خداوند هست. خداوند خالق تمام قوانین زمان و مکان هست. زمان و مکان یعنی به این معنی است که قسمی که در آغاز صحبت ها خدمت شما عرض کردم دوستا، که قوانین جهان را خداوند متعال آفریده است. اگر این قوانین زمانی باشد یا قوانین مکانی باشد. قوانین زمانی، قوانین مکانی. به طور مثال ما انسان ها در کره زمین زندگی میکنیم، در کره خاکی زمین. این زمین دارای طبیعت های مختلفی هست. اگر ما در بعد قانون مکانی بپردازیم، در بعد قانون مکانی، مثلا زمین دارای 4 جهت هست. شرق است، غرب است، شمال است، جنوب هست. این 4 جهت هایی هست که در هر چیز این متصور هست. خصوصا در رابطه با زمین. اگر شما زمین یعنی مرادش مکان هست، جای هست. زمین یعنی جای، زمین یعنی مکان. خداوند برای همین مکان قوانین را وضع کرده است. اگر شما به قطب شمال کره زمین بروین که اون منطقه کاملا مناطق سردنشین هست یا سردسیر هست یا مناطق یخزده هست،
به خاطر چی؟ به خاطر از که این منطقه قطب شمالی که در کره زمین قرار دارد این جای هست، به خاطر سرد هست، به خاطر یخ هست و حتی در اونجا یعنی آب منجمد می شود از شدت برودت و سردی. چرا؟ به خاطر از که در اونجا شعاع آفتاب یا خود طلوع آفتاب چی است؟ یعنی دو منطقه تأثیر حرارتش کمتر هست. اگر کمی به طرف قاره های زمین بیایم دوستا، این قاره هایی که در روی زمین هست، مثلا بزرگترین قاره های در روی زمین قاره آسیا هست. قاره آسیا، قاره افریقا، قاره مثلا اروپا یا کشورهای غربی یا استرالیا، این چیز یعنی قاره های مختلفی هست. اگر ما این قاره ها را به اساس مکانی تقسیم بندی بکنیم خیلی تفاوت های است. مثلا قاره افریقا بیشتر گرمسیر هست، لذا مردمشان سیاه‌پوست هستند. قاره آسیا که است، این تقریبا اون مناطقی که در خط استوا قرار دارد. مناطقی که در خط استوا قرار دارد مناطق گرمسیر هست. مثلا شما ببینید در کشورهای آسیایی منطقه شمالی هند و منطقه مثلا بنگلادش یا دیگر کشورها، یا اگر این طرف بیم کشورهای خلیج، کشورهای عرب خلیج، کشورهای خلیج مثلا اونایی که در به نام جزیره العرب یاد می شود، این کشورها خیلی گرم هست. خصوصا کشور عربستان سعودی اگر شما ببینید کشورهای صحراوی و ریگستانی هستی. کشورهای چیست؟ کشورهای صحراوی و ریگستانی. درجه حرارت خیلی بالا می رود، خصوصا در فصل تابستان. در فصل تابستان درجه حرارت تقریبا به 50 می رسد. این بسیار بلند است این درجه حرارت. اگر در عین وقت که اینجا درجه حرارت به 50 می رسد، مثلا 1 بجه روز یا 2 بجه روز یا 12-11 بجه، شما ببینید در عین وقت اگر به کشور مثلا روسیه که در اونجا مناطق سایبریا میگه، مناطق سردسیر هست. منطقه سایبریا خیلی سردسیر است. حتی در فصل زمستان در اونجا زندگی خیلی دشوار است، خیلی مشکلات است، ولی مردم زندگی میکنن. از نگاه زمانی ما این بحث به خاطر از میکنیم که خداوند برای هر جا یک طبیعت خاص داده است. کشورهای خلیج که در جزیره العرب زندگی میکنه گرمسیر است در فصل تابستان. کشورهای شمال قاره آسیا که در اونجا روسیه هست و مناطق سیبری هست، این مناطق خیلی سردسیر است. شما در یک وقت مثلا اینجا 11 بجه روز هست، در اونجا 11 بجه روز درجه حرارت چند است و در اینجا چند است. این چی میگه؟ این طبیعت مکانی میگه. طبیعت مکانی که خداوند برای هزمی چیزها این طبیعت آفریده است. منطقه‌ای که در شمال کره زمین قرار دارد سردسیر است. منطقه‌ای که در خط استوا قرار دارد گرمسیر است در فصل تابستان. این شد یعنی این قوانین مکانی است که خداوند متعال را آفریده است. مثلا یک مثال دیگه شو بگویم، نه در شرایط فعلی، در شرایط قدیم، یعنی قبل از اینکه انسان ها ترقی کنن، پیشرفت بکنن و یا مثلا به تکنولوژی معاصر دست پیدا بکنن، وضعیت انسان ها خیلی یعنی در یک زندگی ابتدایی اونها قرار داشتن. این زندگیشون یک زندگی ابتدایی بودی، تو وسایلی که امروز از این چیزها نبود.
یعنی وسایل ترانسپورتی در قدیم زمان چی بود؟ اسب بود و شتر بود و الاغ بود و مثلا فیل بود یا دیگه چیزها. ولی امروز وسایل ترانسپورتی چی هست؟ طیاره، هواپیما، موتر یا ماشین، ریل، اتوبوس ها و دیگر وسایل یا کشتی های خیلی بزرگ. این وسایل ترانسپورتی هست. خیلی تفاوت داره. خیلی تفاوت داره. در قدیم الزمان یعنی مردمی که در جزیره العرب زندگی میکنن بسیار زندگی سخت دشوار بود. این منطقه همش ریگستانی هست. منطقه جزیره العرب خصوصا کشورهای عربستان و مجاور اونها. ولی بالعکس اگر ما به قاره افریقا ببینیم، به قاره اروپا ببینیم، او کشورها اکثر سرسبز است. سرسبز هست. این همه تعلق میگیرد به چی؟ به آب و هوا. به آب و هوا. او کشورهایی که سرسبز هست در اونجا مناطق اکثر بارانی هست و طبیعت بارانی است که تمام منطقه را خرم و شاداب می سازد. منطقه خرم و شاداب. وقتی که باران نبود در اونجا قحطی هست. وقتی که قحطی بود در اونجا خشکسالی هست. نه سرسبزی می باشد و نه شادابی و خرمی می باشد. این چیز دوستان عزیز، این قانون مکانی است که خدمت شما عرض کردیم. قانون چی؟ قانون مکانی. که خداوند متعال جاها را به اساس چی؟ به اساس موقعیت جغرافیش یک طبیعت خاصی داده است. هر جای به اساس موقعیت جغرافیش طبیعت خاصی دارد. و مثالش خدمت شما عرض کردیم. مثال دیگه چیز دوستا؟ این قانون مکانی بود. قانون زمانی چی هست؟ قوانین زمانی که خداوند متعال ایره آفریده است. قوانین زمانی. قوانین زمانی است که ببینین خداوند متعال در 24 ساعتی که ما در او زندگی میکنیم، یعنی یک شبانه روز 24 ساعت هست. یک شبانه روز 24 ساعت هست. این 24 ساعت به دو بخش تقسیم شده است. یک بخشش روز میگویند، یک بخش دیگرش شب میگویند. قانون روز چیست؟ قانون روز ایست که وقتی که روز شد، روز به معنای طلوع آفتاب، طلوع خورشید، آفتاب طلوع کرد، خورشید طلوع کرد. طلوع آفتاب به معنای روشنی هست. جهان روشن شد. وقتی که آفتاب طلوع میکند ما تمام جهان میبینیم، آسمان میبینیم با اون بعدی که در بین ما و آسمان قرار داد. بازم انسان ها آسمان نمیبینن، آسمان نیلینی هست. آفتاب میبینیم، خصوصا آفتاب وقتی که طلوع میکند، وقتی که غروب میکند یک قرص بسیار زیبایی میباشد. همه که آفتاب میبینند. در روز کوههای بلند میبینیم، در روز دریاها رو میبینیم، در روز جنگلات میبینیم، در روز انسانها دیگر مخلوقات میبینیم. این چیز این قانون روز است، قانون زمانی که او را روز میگویند. وقتی که آفتاب غروب کرد، یعنی بعد از عصر وقتی مغرب میشود، مغرب به این معنی است که دیگر آفتاب در این جهان وجود ندارد، یعنی آفتاب غروب کرد. غروب آفتاب. غروب آفتاب به چی معنی است؟ غروب آفتاب به این معنی است که دیگر روز تمام شد. این مدت زمانی که او را روز میگویند او تعلق داشت به آفتاب. آفتاب غروب کرد، دیگر یک قانون جدیدی آغاز می شود. در جهان قانون جدیدی آغاز می شود که او را شب میگویند. شب به معنای چیست؟ شب به معنای است که آفتاب غروب کرد، مهتاب طلوع کرد، ستاره ها طلوع کرد، ولی در جهان تاریکی چی شد؟ پراکنده شد. جهان تاریکی گرفت. قرآن کریم به این همیشه اشاره کرده است، به قوانین چی؟ قوانین زمانی. واللیل اذا یغشا والنهار اذا تجلی. نهار روز روشن می شود و لیل اذا یغشا وقتی که شب
چی میکند؟ میپوشاند جهان به چی؟ به تاریکی هایش. یعنی شب تاریکی به معنی است. یک مثال عامیانیش خدمت شما عرض بکنیم. حجاب زنها اکثر حجابای سیاه رنگ می باشند، یعنی از پارچه سیاه یا از تکه سیاه جور شده می باشد. این تکه سیاه چی می کند؟ جسم یا بدن زنها را می پوشاند. این را حجاب می گویند. حجاب یعنی جسم یا بدن زنها را چی می کند؟ می پوشاند. تاریکی چیست؟ و لیل اذا یغشا، شب توسط تاریکیش جهان می پوشاند. مثلا در سوره نبأ خداوند متعال یک تصویر دیگر را از شب و روز کرده است. و جعلنا النهار معاشا و جعلنا اللیل لباسا و جعلنا اللیل لباسا. شب لباس هست، روز معاشا به خاطر کار کردن شما هست. یعنی وقتی که روز می شود همه مردم در حرکت است. کل الناس یغدو، هم مردم از خانه بیرون می شود. نه تنها انسان ها، حیوانات، پرنده ها، حشرات، زنده جان ها، همه چیز در حالت حرکت است. و جعلنا النهار معاشا و جعلنا اللیل لباسا. ما شب لباس قرار داریم. لباس چی معنی؟ لباس به این معنی است که لباس چی است؟ یعنی بدن انسان می پوشاند. لباس بدن انسان می پوشاند. یعنی کسی بدن شما را دیده نمیتواند. چرا؟ به خاطر اینکه شما لباس پوشیدین. خداوند متعال شب تشبیه میکند به لباس. و جعلنا اللیل لباسا. ما شب چی کردیم؟ لباس قرار دادیم. به این معنی است که شب همه چیز میپوشاند. شما در روز وقتی که بسیار کوه دور میدیدین، کوه در بین شما و در بین این کوه شاید 50 کیلومتر یا 100 کیلومتر مسافه باشد. کوه های بلند با قله های بلند و شامخش، او رو شما در روز میدیدین. ولی وقتی که شب می شود شاید شما مسافه 1.5 کیلومتر هم دیده نتوانید. خصوصا در قدیم زمان که برق نبود، مثلا روشنی نبود، مردم یعنی از چراغ های دستی استفاده میکردند که بسیار ساحه کم را روشن می ساخت. شاید 5 متر یا 10 متر منطقه روشن می ساخت. این چیز، این طبیعت زمانی هست دوستا، که خداوند متعال این 24 ساعتی که ما دو زندگی میکنیم که او را شب و روز میگویند. شب به معنای تاریکی وقت خواب، روز به معنای روشنی وقت کار. این چیز، این قانون زمانی است که خداوند متعال این طبیعت در او چی کرده است؟ انداخته است. این تقریبا به شکل مقدمه به خاطر بحث اصلی ما بود که او را انشاءالله در برنامه آینده خدمت شما عرض میکنم که در روشنی همین قوانین مکانی و زمانی واقعی اسراء و معراج خدمت شما شرح میکنیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.